شما اگه رئیس یک باند قاچاق مواد مخدر بودی، آدما تو از کجا استخدام می‌کردی؟ لینکدین که ندارن که، رزومه که نمی‌نویسن، نمی‌فرستن که. چطوری پیدا می‌کردی؟ کاری هم هست که توش خیلی مهمه که آدمی که میاری آدم ماهری باشه، آدم قابل اعتمادی باشه. چطوری اینا رو استخدام می‌کردی؟ چطوری مدیریت می‌کردی؟ من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه و در این ویدیو می‌خوایم به این سوال جواب بدیم که کارتلای مواد مخدر منابع انسانیشون رو چطوری مدیریت میکنن. پای صحبت مدیرا که بشینی یا صاحبان کسب و کار، اینا خیلی وقتا میگن که بزرگترین چالش ما منابع انسانی مونه. این که آدم از کجا بیاریم، نیروی خوب از کجا پیدا کنیم، چطوری استخدام کنیم، چطوری نگه داریم، چطوری مدیریت کنیم، این بزرگترین چالش ماست. این حرف از زبون این آدما، مدیرا و صاحبان کسب و کار، خیلی حرف عجیبی نیست. منتها کتاب نارکونومیکس، اقتصاد مواد مخدر، میگه که برای کارتلای مواد، برای قاچاقچیای بزرگ مواد هم ماجرا همینه. منابع انسانی برای اونها هم یک معضل بزرگه. چرا اینطوریه؟ نگاه کنیم به کار این کارتلا. اینا چجور کاری دارن؟ اینا یه کاری دارن با درآمد خیلی بالا و ریسک بسیار بالا و پول خوب، کار خوب. کاری هم که میخوان کار واقعا خوبه، یعنی کسی رو میخوان که مهارت داشته باشه، هم قابل اعتماد باشه، همین که واقعا با عرضه باشه، ماهر باشه در کاری که داره میکنه. منتها شما خودت الان بذار جای یه کسی که مثلا رئیس یه کارتل مواد مخدره. 2 مشکل اساسی خواهی داشت همین اول کار. یکی این که اصلا این نیروی ماهر خوب از کجا بیارم، از کجا استخدام کنم، چه بازاری برم استخدام کنم اینا رو. و 2 این که اینا رو چطوری مدیریت کنم. از همون اول کار قرارداد نداره که شما با اینا، یه قراردادی بین کارگر و کارفرما هست دیگه. با اینا که قرارداد نمیتونن ببندن. کارتل‌ها البته کلا با هیچ کی نمیتونن قرارداد ببندن. اصلا یه خورده به این فکر کنید که اینا دارن یک بیزنسی میکنن، مثلا یا در حد چند میلیارد تومانی، یا مثلا فکر کن در حد چند میلیون دلاری، دارن یک کسب و کاری رو اداره میکنن با تامین کننده، با مشتری، با حمل و نقل. با هیچ کی نمیتونن قرارداد بنویسن. قراردادی در کار نیست. چطوری پس باید آدما بالاخره به تعهدشون پایبند بمونن؟ چطوری باید اعمال توافق کنن؟ با زور، با خشونت. و زور و خشونت هم چیز گرونیه، چیزیه که شما براش یه نیروی ماهری میخوای که بله پرزور باشه، خشن باشه، بازو داشته باشه، مسلح باشه، بتونه آدم بکشه، ولی مغزم داشته باشه. چون شما هدفت اول و آخر نیست که بزنی آدم بکشی، که هدفت اینه که پول در بیاری، میخوای بیزنس تو بتونی درست اداره کنی، اگر لازم شد دست به اسلحه ببری. این که این تعادل بتونی خوب در بیاری، نیاز داری به نیروی کار زبردست، نیروی ماهر. چطوری باید اینا رو پیدا کرد؟ چند ثانیه فکر کنید بهش. فکر کنید که شما رئیس کارتلی هستید، میخواید نیرو بگیرید، کجا باید نیرو استخدام کنید؟ اگرم تو این فرصت کانالم اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. من بیام توضیح بدم که کتاب نارکونومیکس به نقل از مطالعاتی که انجام شده چی میگه درباره این چیزا. آقای تام وینرایت، نویسنده کتاب نارکونومیکس، میگه که کلید حل مشکل اینا میدونید کجاست؟ زندانه. زندان برای خلافکارا هم دانشگاه، هم چیزایی که بلد نیستن یاد میگیرن، هم با کلی آدم دیگه آشنا میشن. طرف مثلا ساقی ماریجوانا بوده، گرفتنش انداختنش زندان، اونجا با آدمی که بانک زنه آشنا میشه، با ماشین دزد آشنا میشه، با یکی که پولشویی کارش، با کسی که وکیل کلاهبرداره، با کسی که بیزنسمن کلاهبرداره، با کسی که دلال اسلحه است، با کسی که کوکائین جابجا میکنه. کم کم یه شبکه قدرتمندی درست میکنه. میتونه یعنی درست کنه. زندان یه همچین محیطیه. خیلی نمونه هست از خلافکار جزئی که افتاده زندان، بعد از چند سال که آمده بیرون قشنگ دستش پره. از زندان وقتی میخواد بیاد بیرون، هم کلی آدم میشناسه، هم عملاً یه کاری براش حاضر و آماده است، یه کار پردرآمد مطمئنی شبیه همون کاری که قبلا میکرد منتها در سطحی بالاتر براش آماده است. چیزی که جامعه و سیستم کاری درست هیچ وقت نمیتونه بهش تعارف کنه، ولی دنیای خلاف براش این کار رو میکنه. کتاب حتی مثالایی میزنه از گنگ هایی که تو خود زندان شکل گرفتن.
دامنه عملیاتشون خارج از زندان هم هست، ولی شکلگیریشون اصلا در زندان بوده. گنگم که میگم نه اینکه مثلا فکر کنید چند تا زندانی خلافکار توی یه زندانیا، قشنگ گنگ. بعد سوال میشه این که اینا مکانیزم عضوگیریشون چطوریه، چطوری مدیریت میکنن همون گنگشون رو در سطح چند تا زندان، بعضی وقتا در ایالت‌های متفاوت، چند نسل، چند دهه، چطوری اینو اداره میکنن این کارا رو. یه گنگی رو خیلی ویژه رفتن مطالعه کردن، لینکش رو توی توضیحات ویدیو اون پایین میگذارم، خیلی جالبه ماجراش. میگه که اینها اصلا قانون اساسی نوشتن واسه خودشون، دقیق نوشتن که سلسله مراتب چطوریه. یه ژنرال داریم اون بالا که 10 تا کاپیتان داره، این کاپیتان هر کدوم یه سری سرجوخه دارن و این سرجوخه ها هر کدوم یه تعداد سرباز دارن. شبیهش رو توی تشکیلات مافیایی دیگه هم دیدیم دیگه، همینطوری یک رئیس خانواده باس، یا حالا اینجا توی خانواده اینا جنرال، و یه سری کاپیتان و بعدش هم سرجوخه و بعدم سربازا. تا اینجاش خیلی پیچیده نیست. حالا چیکار کنیم که مثلا سرجوخه از قدرتش سوء استفاده نکنه، از این سربازا بیگاری بکشه و مثلا بهره کشی کنه؟ گفتن هر کسی، حتی اگه سرباز باشه، هر سربازی که پایین ترین رده است میتونه بره آمار مافوقش رو به جنرال بده. اگر احساس کنه که این داره سرپیچی میکنه از قوانین یا حق بقیه رو میخوره، میتونه بره گزارشش رو به جنرال بده. جنرال میتونه کاپیتان رو عزلش کنه. منتها جنرال نمیتونه کاپیتان رو نصب کنه. نصب کاپیتان با کیه؟ با رأی سرجوخه هاشه. یعنی با اینکه طرف قدرت اوله، ولی اون قدرتش همه جا نافذ نیست، نمیتونه کاپیتان منصوب کنه. یا حتی اگر همه کاپیتانا اجماع داشته باشن سر اینکه این جنرال رو باید بندازیم، اینو باید عزلش کنیم، میتونن این کار رو بکنن، با اینکه بالاخره مافوقشونه. این قوانین رو اینا نوشتن، یه اقتصاددانی رفته مطالعه کرده، این قوانین رو همشون نوشتن، یه قانون اساسی مدونی دارن. در طول سالها هم بهش اضافه کردن، 6 تا بند اصلی داره، کلی الحاقیه داره. کارکردش چیه؟ کارکردش اینه که وقتی در زندان یه عضو جدیدی میگیره این گنگه، بهش نشون میدن، میگن آقا ببین اینجا حقوقت محافظت شده است، این سیستم ماست، ما اینطوری طوری که میخوایم استخدام کنیم، عضوگیری کنیم، اینطوری ما بهت تضمین میکنیم که اینجا سیستم ازت محافظت میکنه، این خانواده از تو محافظت میکنه، تویی که جامعه نتونسته ازت محافظت کنه، تویی که دلت پره، ما اینجا هوات رو خواهیم داشت. حکایت جالبی از این قصه های جالب زیاد داره توی کتاب، مطالعه های مختلفی رو توضیح میده. منتها اصل مغز حرف چیه؟ برای چی ما داریم اینو اینجا میگیم؟ برای این داریم میگیم که میگه آقا نگاه به مسئله مواد مخدر و قاچاق نباید نگاه جنگ و مبارزه باشه، میتونه نگاه اقتصادی باشه. میتونی بهش به چشم کسب و کاری نگاه کنی که میخوای محدودش کنی. در این توضیحی که اینجا داریم میدیم، یک کسب و کاریه که مشکلش چیه؟ مشکلش گرفتن نیروی انسانیه. شما این مشکل رو براش شدیدتر کن، یه کاری کن نیرو گرفتن سخت‌تر بشه. یعنی چی؟ یعنی کجا داره نیرو میگیره؟ تو زندان. یه کاری کن که تو زندان سخت‌تر نیرو بگیره. چطوری؟ میریم آمار رو نگاه میکنیم، در زندان هرچی جمعیت بیشتره، هرچی شرایط سخت‌تره، گنگا بیشتر و راحت‌تر نیرو میگیرن. پس من اگر میخوام که گنگا سخت‌تر و کمتر نیرو بگیرن، شرایط رو در زندان باید بهتر کنم. وقتی شرایط بهتر بشه، گنگا نیرو گرفتنشون سخت میشه. نیروهایی رو که دارن هم باید بهشون پول بیشتری بدن که اینطوری از حاشیه سودشون کم میشه، و همین که باید بیشتر هواشون رو داشته باشن. یعنی اگر خطایی هم کردن، باید خطا پوشتر و روادارتر باهاشون برخورد کنن، نذارن بکشنشون. خشونت هم کم میشه. پس شما با اینکه مثل کسب و کار نگاه کنم به مواد مخدر، به قاچاق مواد مخدر، به کارتلا، 2 تا هدفت رو برآورده کردی. هم سطح خشونت رو کلش رو کم کردی، و همین که حاشیه سود اون بیزنسی که میخوای باهاش مبارزه اقتصادی بکنی رو آوردی پایین. آیدیش ممکنه بیشتر از آیدی این باشه که شما شمشیر بکشی، یه جنگ مثلا اخلاقی رو در برابر مواد مخدر در پیش بگیری. این یکی از حرفای بسیار جالب و جذاب آقای تام وینرایت بود در کتاب نارکونومیکس، اقتصاد مواد مخدر. خلاصه این کتاب ما توی پادکست بی پلاس تعریف کردیم، لینکشو میگذاریم این زیر که بتونید گوش بدید اون اپیزود پادکست رو. ولی برای اینکه کل تصویر دستتون بیاد و همه مثالای جالبش رو بتونید بخونید، پیشنهاد میکنم که حتما کتابش رو بخونید اگر که این مطلب براتون جالب بود. من علی بندری و این کانال یوتیوب بی پلاس.